دوستا و قومای گل سلام. دیروز سری کار کم موقع ملاو شد که درباره کاری یک نفسیاتدان بخوانم به نام اسپانوز که او خاص طور پر درباره یک پیپر که او پبلیش کرده در 1982 دیگه او که یک چند واقعات مات که مطلب ریلیتد واقعاتی در ذهن از ما مات که ریلیتد است در معاشره از ما بلکه در مسائل شخصی از ما بس بعضی کانسپت ها را که استمر کم موقع ملاش که مثلا خودم بیشتر کم سوچ کنم بس بعض چیزا که کم برایم کلیر شد. مثلا بعضی کانسپت های تر ما بگم که بعد از 20 چند سال فاصله یا گیپ که ما بگم کلیر شده دیگه، اگر شاید که مبالغه نباشه. خب اول که میخوام که برایشون بگم که مثلا یک کلان گیپ که بوده، مثلا یک کانسپتی که برای از ما که یک زمان میستریس بوده دیگه، او که چطور که یالی کلیر شد. خب خودشم خبر است نموتر که مثلا نگو مثل دیگه نوجواناوری دیگه موتر اکسیز نداشتی دگو کلان عالم آدم ها مثلا که مثلا منی فیلد خو اسپیشلیست باشن یا مثلا که دیپ نالیج کم داشته باشن. خب اکسیز از مو در کتابا بود دیگه، مثلا کتابایی که در لایبرری این جگه تو دگیرتمونه باز یک انسانی که مثلا تو اکسیز نداشته باشه. خب زمان اینترنت هم نبود نه دور از ما. خود تو اگر اکسیز نداشته باشی باز کتابا که تو میخوانی بس تو خبرم نیسته که مثلا این کتاب که لکایشته این کتاب که چقدر ریلایبل است، تو دوباره آتر از او که زیاد خبر نموشی و سبجکت ایریه که مثلا که تو چر که اکسیز نداره دو تر آدم تو گو سوالایی که در ذهن تو مایه که کلیر جوابا نمیتونی داشته باشه. خب دیگه مو ایز نوجوان که وقتی که درباره ھپناٹک والا پروسیس ها که هپنوسیس که شما که میگن خبر هستن و چرا که او زمان که مو فرویدین والا چیزا که نفسیاتی که فرویدین نفسیات است او کتابایش که زیاد در اردو لکایه میشد، در انگلیسی می چندان کتابایش که اویلیبل بود دیگه مو خبر نبود دیگه. من فیلد که تو مهارت تو خود تو نداری و تو اکسیز نداشته باشی دگو ماهر آدم بس هر چیز که تو میخوانی چرا که تو ویریفای نمیتنی بس تو مگی شاید یار اینا اتارتیه دیگه، مثلا که اینا گبی گفت دازرگی زبان که اور مو مگی گب کتابیه دیگه، مثلا یک گبی که دمنی کتاب است شاید که صحیح. بازم خاطر درباره خاص طور پر چندین کتاب که ما میخواندم اونا که گفت که فر مثال اگر تو بیشنی کانسنتریت کنی یا مثلا که فکر خوره سوچ خوره متمرکز کنی تو که میتونی که بسیار که مطلب بله ذهانت تو که بسیار سرانداز میشه. خب دیگه متر شما شاید گیس کرده باشین مثل هر نوجوانی دیگه که مو مطلب پرومید بودی که هر مو که ذهانت لیول بالشنه دیگه اگر گو چیز تو مثلا گو تو خاص طور پر من کتاب میخوانی که گو چیز است که مثلا تو انتلیجنس تو بال مبره فهم تو بال مبره ذهانت تو زیاد کنه خامخات تو که خب شما هم شاید که دیگه ما این ستوری از خاطر زی قصه منم که میتونه مثل از ما و یک بلوگ نوجوانای دیگه که اونام که امزیالا نمیگم تمام نوجوانا که یک بلوگ نوجوانا که امزیالا بلی زیالا کتابا یا بلی زیالا کانسپت یا امزیالا گفتگو اونا قدرنا روی دروی شونه و بزازو باید که خیال کنه که یار فر مثال که دیگه از منیزی که اونا که از توریزی نامیتونه گو کار بیتنه. اگر چی مطلب منی ھپناٹزم که سلف ھپناٹزم هم که است مطلب کانسپت است دبنیش که که او کتابا بیسیکلی دباری هم زود. خب هر حال مطلب منی زو کتابا مطلب ما خال فاصله کلو است دیگه، مطلب ما نوجوان بودیم مثلا که تازه های سکول لیول یا فر مثال شروع کالج تو خو حال دیگه دزو دور که دزی ما دور استم کافی دغول گیپ است، لیکن ما خاطر که بیس بازم و چیزایش که یاد بمانده دیگه او هم زو علام گفت که مثلا که تو ایمیجین کنو که گودنه نقطه رو منی ذهن خو مثلا که تو تمام تفکرات خو مطلب آزاد کو مطلب تو بلی یک نقطه کنو بزور کلرش چینج کو بزور موو کنو بس یا مثلا تو بعضی سینری رو که تو ایمیجین کنو مثلا تو که کنترل کنو مطلب وہ ایک تایپی پریکٹیسی کانسنٹریشن بریزو بود. بس مو
چرا امو زمان کی گبار میشنیدی بزمو کانسپت نیروانا رم کست میشنیدی دوستایی که کانسپت نیروانا را اگر شما خبر باشین، شما خبر هستین که منی بودیزم کست اونجی کانسپتی تصوری آخرت نی است، مطلب دزی سنس کی مطلب منی اسلام است، منی کریسچنیتی است و منی بودیزم است، بخشش باشه منی یهودیت است. دیگه نال مستند کسته اونا از اولا کانسپت کسته نداره، اونا کسته و کانسپتی از او گو کریئترم نداره، ترم نیست که اونا بگیار یک دنه خدا است یا یک دنه پروردگار است که او مستند کسته دنیا را خلق کرده، انسان ها را کسته خلق کرده. و منی اسلامی کانسپت شما خبر استین که میگم مو از طرف خدا آمده و واپس طرف خدا موری نه، انا لله و انا الیه راجعون کسته، مطلب رجعتی از مو کسته کانسپت رجعت منی اسلام کسته طرفی پروردگار است که مطلب مو از طرفی پروردگار آمده و واپس طرف اونجو کسته رجعت منی طرف ازو کسته رجوع منی. دیگه اون چی منی بودیزم کسته کانسپت نیست، دیگه اون چی که تو منی بودیزم اون چی که اینا عبادت منه یا فر مثال کسته تمرکز منن یا که کانسنتریت که منن، مقصد از اون است که نیروانا است. نیروانا مطلب یک حساب کنو که توی یک انلایتنمنت کسته میرسن، یعنی در دیگه زبان کسته مطلب تو فهم تو میرسن، مثلا کسته تو یک بلوک چیزایی که انسان را دق منه یا فر مثال کسته نرمال انسان نرمتر که مطلب در زبان جدیدی از مو کی میتریکس وری مویر تو کدی مطلب عام آدم کسته منی میتریکس پس آو دیگه، چرا که میتریکس مطلب حساب کنه یک ذهنی چیزه کسته دیگه، تو خود خور از منی از اون انتنگلمنت از اون از منی جال از اون کسته تو برو که بدرنی تو خود خور آزاد منی، اون یک تایپ نیروانای اونا کسته مقصد از ناسته منی از نا کسته کانسپت رجعت کسته موسته که تو مطلب کسته یا رینکارنیشن کی کانسپت شسته که مثلا اگر تو مردی تو واپس کسته در وجود مایی در شکل جانداری دیگه یا فرسال در شکل انسانی دیگه دیپند که مطلب تو دزی دنیا چیز کار کرده در بنیادی چیزیت کسته دیگه، اونا همزو خاطر کسته ری برت والا کسته مگه تو نمومری سولت کسته صرف نو جسم میگیره نو جسم میگیره نو جسم میگیره دیگه، همزو خاطر نه کانسپت نیروانا را در اونج داره. بس او چمان مو نم فهمید دیگه این کانسپت ها کسته برای هم کسته زیاد کلیر نبود، خالی مو نیروانا شرشنده دی و برای مو کسته میستریس بود که یاری نیروانا چیز چرا که بودیزم کسته کانسنتریت نوشنه شما مطلب کسته در یک جای خاموش کسته میشنن، در یک جای چیز کسته میشنن، منطقه خور کسته که میخوانن دیگه، منطرم کسته یک تایپی کانسنتریشن بیسیکلی دیگه. خب ما مطلبی گبار از خاطر ازو میگم که او زمان بریز مو کسته یک طرف تو میشنوی گبی کانسنتریشن و تو میخوانی که یار خو فروید وری آدم که مثلا بریز مو کسته کلان سیکالوجیست و زمان کسته معلوم شد دیگه توم که فروید وری آدم کسته کانسپت درای ناکسته استعمال نکردن برای علاج خو، برای علاج مریضای خو مطلب شاید یک ساینتیفیک بنیاد شاید داشته باشه، چرا که مو زمان مو خودون و منی ساینس نماده دی خبر نبودی، مطلب عملا نبودی، مطلب کتابات دربارش میخوانی انفورمیشن دربارش داشتی و اون پروسس که شما میگن نمو خودی الگوریتمی ساینس که مطلب شما کانسپت که میگه از هایپوتزیس که استعمال میشه و فرنسال تو اکسپریمنت دیزاین نمی و هایپوتزیس خود تو تست نشی مو خبر دیگه، ما شما رو میخوام بور کنم دیگه اون چیزا مو خبر بده، لیکن وقتی تا که تو عملا خود تو منیزو پروسس تیر نشنی و کانسپت خاص برای تو تر خاص کلیر نمیشه دیگه، مطلب تو خبر خسته لیکن کلیر نیه در دماغ انسان کسته گفته چیزا که انگلیزا کسته تو کامپریهنشن چی لیولی کامپریهنشن تو کسته فرخن. خب شما کسته بور نمونم فاست فورورد دیگه، برای مو کسته اونجی کانسپت دو زمان از خاطر ازو برای مو کسته چیزا نبود که مو گفتی یار خو این نیروانا خود چیز باشه، مطلب مو میستریس بود برای مو گفتی خو اگر مو کانسنتریت کنی شاید مو کسته گلیمس این نیروانا کسته داشته باشی، کم از کم اکسپریانس کنی خودون مو بفهمی، چرا که نیروانا یک لفظ دیگه البته تو ما برش مو الله اکسپلین نون بزو نام یک استیت مایند، یک استیت مایند دیگه، تا تو خود تو دزوی استیت مایند نری و تو خبر نمیشی، بلکه ما د عنوان ازی که مطلب استیت مایند که برایشم کانسپت بگم انال مثلا ما بیدارم، خب انال که ما بیدارم مور میگه alert and oriented است، یعنی alert از خاطر ازی که ما بیدارم تو آن چیز میفهم، اگر شما گو گپ که مر بگین ما کسته گپ شما رو میفهم، ما کماند فالو میتونم دیگه، نیر میگه ما کسته alert and oriented است، لیکن اگر تو خام شی وقتی که تو خام شی بس منتال استیت یا کانشس لیول تو کسته altered میشه، یعنی چینج میشه، یعنی تبدیل میشه دیگه. او تیم کسته بعض اوقات مردم روش نه که
خواست گرد برش دیگه کست جیخشورنن یا فرمسال تیوی داغه یا فرمسال یه گو چیز دیگه و خبرت نمیشه. بعض اوقات مردمارش که تو میخوای بیدار کن تو فول باید شور بدی شیری او یخ بلی روش بیندخت بیله کست از دیپ خواه کست بیدار میشه. تو خونو سیم انسان است، مغزش سیم است، ذهانتش سیم است، تمام چیزش سیم است، صرف او مختلف استیت مایند است. یک وقت است که تو بیداری تو یک استیت مایند است، وقتی که تو خواب مونی تو دیگه استیت اف مایند است. دیگه این خاطر کسته حال اینجی نیروانا کسته که کانسپت بودیست داره دیگه اونا کسته دینوانی که استیت اف مایند میگره دیگه. او استیت اف مایند تو باید اکسپریانس کنی که تو باید کسته بفهمی دیگه. موضوع خاطر اونجی اینمی کانسپت داشتی خب مو کسته دزو استیت مایند باید مو کسته اکسپریانس که تا بفهمی. خب بس بریز مو کسته امزو خاطر کانسنتریشن امو تر کی چرک یک چیزی که مذهبی نه او مطلب نارملی است مردم اور کسته میستریس جورن. بس امزو خاطر دیگه مونچ کسته چیکار میکردی که مطلب گفتی چرکی کانسنتریشن کسته اول نه استیپ است که مطلب تو طرف نیروانا موری مطلب نمیگم که ما بلیور نیروانا هستم. ما خالی مطلب شموری گب میگم که مردم کسته او زمان مطلب تصور از مهم می بود. بس امزو خاطر کانسنتریشن بریز مو یک میستریس کانسپت بود، اپیلینگ بود، میستریس بود. لیکن خب اینال چیکار شد دیگه او زمان کسته مو که کوشش میکنم که کانسنتریت کنم بس چرا که اسکپتیک مایند داشتی، چرا که داوت مایند داشتی، چرا که امزو علا بود که مثلا مو گفتیم مو برای فهمیدوش که مطلب یار مو کانسنتریت کنی یگو چیز چینج میشه و گو میجریبل چینج است. فر مثال ما آل کانسنتریت نکردم، ما اگر یک روز کانسنتریت نم، 2 روز 3 روز منی از ما چیز تبدیلی مای، منی دماغ از ما، منی ذهن از ما چیز تبدیلی مای. خود تو کو مطلب تو قد یک کیوریس مایند موری، قد یک متجسس ذهن کسته تو موری. تو بریزی مو فهم که یار امی واقعی مردم که امت گپ مو که ای واقعی صحیح است یعنی است. و امزو خاطر بریز مو اثر نمیکرد. مطلب مو ما کسته که باوجود از اینکه ترای کنی مو کسته گود مطلب میتونی دیگه تو د تصور کده خود میتونی که مطلب تو کلر چینج کنی، تو سینری رو کسته ایمیجین کنی، سینری رو کسته چینج کنی. لیکن ما تو هم کده که از منی زگو پازیتیو آوتکم کسته دا غول برو بدر نشده چرکی مو گاید نبود دیگه گو کس سمجاو کدنی والا نبود. خب تو خاطر بازو که مطلب ابندن شده که مثلا دیگه سبجکت ها که آماده مطلب مو روح مو که دیگه طرف شده اونا تمام زیاد مرفته تا دیروز را. خب دیروز همونطور که ما در شروع ویدیو گفتم در سری کار که مطلب ما بودم مطلب موقع ملاو شد فارغ بودی دیگه مطلب ریلیتر در زو که پیپرش که میخواندم تو هم کردم خوب کسته دوباره مطلب اونا سایکالوجیست است دیگه چند گروپی سایکالوجیست مطلب دوباره ازنا کسته اونا ریسرچ کردن پروپوزل دادن. بس اونجا کسته چند کانسپت کسته گفته. خب از اونو کانسپت که ما میگم اینا کسته برای ازمو یوزفول است. بس از تروی زو مطلب معشیش تم مطلب تو خام خواهد تو سوچ منی مطلب برای معول از خود خو سن ما یک چیز ما خواندم خو برای زو ما از این چیز ما بال میتونم مطلب ما ایر چطور اپلای میتونم. یک تیم است که تو تئوریش خبر است تو اپلیکیشن چه خبر نی. خب ما این مثلا اینی یک تئوری منی است منی نفسیات. خب مقصد از ناست که مقصد از این نفسیات دانایی بود که مطلب بوگه که یار ھپناٹزم کسته که چرک مردم استعمال ندی ھپناٹزم رو کسته برای علاج استعمال منی سایکولوژی. خو اینا بگی کسته گو میستریس چیز نیست چرک منی کانسپت یو تصور شی است مطلب عام مادما که تماری ھپناٹزم کسته که کانسپت است که تو بیهیویر که تو دوران وقتی که تو ھپناٹایز شدی اگر تو گو بیهیویر که تو داره او بیهیویر است تو یا کارایی که تو منی یا گواهی که تو میزنی یا هر چیز که تو منی او کسته اینوالنتری است یعنی د اختیار است تو نیست. بس ایر کسته اینا هم نه ای گپ کسته صحیح نیست. ای کسته انسان کسته بالکل تو د اختیار خسته تو دماغ است تو مطلب مغز است تو کسته چینج نمیشه مطلب کانشس است تو آلترد نمیشه تو بالکل د اختیار از خود خواسته. این چی کسته مثلا گو کستور ھپناٹایز که اونا تو رو گو چیز تو منیست تو چینج نمیره اگر تو خود تو نخوای. یعنی مطلب این یک مین کانسپت است که مطلب میستری شرک است از غول دور نه. خب بس تصور یک نه که خود ھپناٹزم چیز است برای که مطلب تو دیمیستریفای کنی برای که مطلب رو سیمپلیفای کنی بس مطلب یعنی کنال دیفاین کردی بزو کست برای آسان بشه بزو کست تو اپلیکیشن نایشرم کست ما گفته میتن. خب اینجا میگه
یک انسانی که مطلب اراده کنه که مثلا ما هپنوتایز نمیشم، خب مثلا که ما ورتوار کار کنه تو هپنوتایز نمیتن. بیشک تو فول طاقتور هپنوتیست تو باید سایکولوژیستی که مطلب اکسپرت است و نار نمیتن هپنوتایز نمیتن، چرا که او اراده کرده مطلب او خود چی نمیخواه. خب کی هپنوتایز میشه؟ اون تر آدم ها هپنوتایز میشه که اونا کسته سسپتیبل آدم ها رو گفتم شو، او که او آدم ها کسته اوپن باشه، تراست کنه. این بسیار اهم گبای مطلب باش مود زین خبل چرا که مطلب ما میخوایم بگم که مطلب درد شموش طور مخره شموش طور استعمال میتونه من لایف کسته، من پرسونال لایف و من سوشال لایف کسته طور استعمال میتونه. اوپننس باشه، تراست باشه که مثلا کسته و دیوم کسته تو کسته ریلکس باشی و همزو خاطر کسته مطلب اون از خود اکسپریمنت هم داشته علما چر که ستوری از خود گفتم اگر ما اکسپریمنتایز نار قصه شیر کنم بازی کسته ویدیو کافی لینک میشه برای باز دوستا کشته شاید بورینگ شنه. خب دیگه نال مثلا تو خینی اینی چیزا کسته تو دیمیستیفای نه که خو اینال تو میگه هپنوتیزم چیز است. نه هپنوتیزم است که یگو کستور گو سجستشن میده، خب یگو تجاویز میده، یگو خاص طور پر تجاویز مثبت تو گو تجاویز مثبت میده و تو کسته او تجاویز را قبول منی. دیگه نارمالی فر مثال گو کسته استرگل نه یگو عادت بد داره، فر مثال تو میگه ما عادت سیگریت کشیدن داره دینوان مثال تو هرچی قصد کی کوشش نی که سیگریت ترک کنی تو نمیتونی، تو میخوای لیکن تو نمیتونی درم استرگل نه. بعد اینش کس تو مور پیش گو هپنوتیست است، هپنوتیست تو سجست نه توی سجستشن ازو بار سجستشن است تو کسته تو مدد نه که تو سیگریت کشتوری لکن. یا فر مثال ما وزن مزیاده، ما خوب یک چاق آدم هستم، خب از انواع و اقسام ناجوری کسته برای چاقی کسته ما کرچ قصد کوشش نم که وزن کم کنم، چای توی از دایت کنترل کنم، اکسرسایز کنم، من نمیتونم، ما درو کسته مسلسل اکسرسایز نمیتونم، ما کسته ولی دایت کنترل نمیتونم، خوراک کنترل نمیتونم. دیگه امزو خاطر ما کسته نمیتونم درو وزن کم کنم. باز ما کسته مون سرویسیز کو هپنوتیست را کسته میگیرم بازو کسته مر هلپ نه تروی سجستشن خو چرا که ما اوپن استم، ما خود ما اراده دارم که ما وزن کم شن، ما خبر استم که درو هم صحت مر خراب من هم کوالیتی لایف مر کسته خراب من، باز هم کاستی در تو پیش دکتر مسلسل دیگه دوائی خورداری پیش دکتر رفتاری مادری خورن و اقسام ناجوری دیگه تو بخای نخای. دیگه امزو خاطر دیگه اینا تمام از اینا کسته تو رو موتیویت نه که اگر گو کس تو رو هلپ میخوای کنه تو کسته از او هلپ از او کس میخوای تو یک انسانی است که تو اوپن است و تو اگر گو کس میگه ما سایکولوژیست هستم، ما هپنوتیست هستم، ما ای تکنیک یاد دارم، ما اکسپرت هستم من این فیلد، خود تو بلیزو تراست هم منی بس تو اوپن هم استی دست سجستشن هستم. بس اینا تمام شی کسته تو رو هلپ منه که اگر او توی هپنوتیزم کسته تو رو سجست نه بس تو کسته سجستشن ازور تو قبول نه. بس یعنی قصاده که که گو کس تو رو گو سجستشن که میده تو برای سجستشن ازور تو اوپن باشی، یعنی تو هپنوتایز شدی ختم. هپنوتیزم گو میستریس چیز نیست. دیگه تو خنال مثلا سیگریت بکشید یا وزن خو مثلا کسته کم کنی یا فرم سال تو قار تو مایکلو تو میخوای ولی قار کسته چیزا کنی یا تو کانسنتریت نمیتونی برای خواندو خو یا دل تو یا طرف خواندو کسته رجحان نداری تو میخوای مثلا گو بیهیویر تو داری که تو درون نقصان میرسن یا مردمایی که دگیر ورد دست تو نه نقصان میرسن. بعد این کسته هپنوتیزم تو توی هپنوتیزم نه کسته میتن تو سجستشن بده که او سجستشن ها کسته تو چیکار کنه که د عادتای مثبت تبدیل شنه تا که منی زندگی است گو مثبت تبدیلی او چای که به نسبت هلت باشه، گو عادتی خراب باشه، منی ریلیشنشیپ تو باشه، مثلا منی کریر تو باشه. دیگه اصل گول مقصد کسته اینی چیز است. تو خنال مثلا کسته مایر دیمیستیفای کردم اینال بزو دزی که شما که مثلا میشنین ویدیو گوش نین یا فرض مثال من تو میخوایم ویدیو جور کنم مقصد از این چیزی خو دیگه شاید شما رو بله اینترنت هم کسته ملاوش نه گلوگوزی متریال کسته دیگه نالی منی زی کسته چیز است مثلا یک ابزرویشنی که از منی معاشره خود رو میگم از بعد کسته ایره پرسنل اپلیکیشن چی منی لایف از خودون رو میگم که ذره سایکولوژیست نباشه، یک چیزی که ذره نفسیات دان نباشه، ذره گو اکسپرت نباشه، چطور میتونه کسته د فیورز خود استعمال کنه. خب اول ما ابزرویشن برای سوسایتی برای دوستایی که اینترستید هستن. دیگه ما د روزای عاشورا که مو د کویته مو رفتی د سری چوک که مثلا کستنج که جلوس میرسید دیگه اونجا شما خبر هستن که خطبه میشد. دوران خطبه مو تو مکدی که
شیعی که مطلب از نورد پاکستان که است ما دیگه شما خبر هستین که مثلا توری است افر مثال که است بنگش است یک دفعه مثلا که است بالم شد یک دفعه بالم شد خود خور ټپ کدو شروع شد سر خود روی خود د مشت کری شروع شد جیغ مزد بس دیگه اش کستور میگرفت بس مو تو کال مثلا میخوای مجلس گوش کنی تمامی شته دیگه تو طرف یه زو عالمی کی پس پشت اسپیکر شته درو کسته تو خو رجحان تو طرف یک دفعه گو کس بال شده دغول چیز جخشور کن تو خالک گو کس درو جنگ نه لیکن قدی تو نی کو نو جنگ نم نو خود خور درو زدری بس گو کس دیگه کس شیره میگره بس ما مطلب ایران مشتم گفتم یار تو کو امین جی خو تمام شیعه امین که مردم شیشته تمام شیعه تمام شیعه اهل بیت خوش دارم زو خاطر ستند برای واقع عاشورا تمام شی غم زده است زو خاطر خو مادن در روز عاشورا کسته که غم مناونن و این است که مردم متاثر نشن مردمایی که کلو غمگین نشن مردمایی که واقعا زیر تاثیر شون گریانه خوب بعضیا کسته گریخ کنترل نمیتونه خوب ماکم کسته گریانه مطلب کسته گفتی ازرگو کسته حق کده کسته گریانه بعض آدم هست که مثلا دیق چیزا میشه مثلا کسته آرام است کسته گریانه ایتنی که مردم دیق نشنه مردم کسته چیزا نشنه اظهاری غم مونه مردم لیکن ترکیه فوتبال شنه دیونگی خود زدو کنه که دیگه بخیر بگیره بعض خود بس مطلب اکسپلینیشن همیشه مثلا کسته که پرسان میکردی که چری ترم شد میگفت یار اینا کسته بس کی محبتی اهل بیت منی دیل از ناسته اینا مطلب یک نیکست لیولی عاشقی اهل بیت است که اینا مطلب د سلف هارم میرسه مثلا اینا د خود خورد زدو میرسه خب زمو سوال د زین اسمت که قص کلو مردم است تمام شسته ایش طور میشه که مثلا ای از مو از دیگه که د بالتر باشه منم از مو کدم تو از اونایی که واقعا از دل کسته اهل بیت خوش داره نه کسته زینا کده بالتر لیول باشه دیگه نه مثلا یگو اسپیشل تایپ است دیگه نال کسته که مو گبای دوباره ھپناٹزم کی مثلا میخانی اونایی که مثلا میخوای چیزا کنه سایکولوژیست که واقعا کسته صرف د بنیادی بلیف نمورن مطلب مردم بیسد اون ابزرویشن مردم است واقعی استدی که مردم تو نه رویار کسه تو نه خوی ترست که خودی معاشره هم کسته خودی کلچر هم تور چیکار نه که تور سسپتیبل منه د سجستشنز د سسپت اینا اگر فر مثال تو منی کلچر از ناکسته چرکی اون زوالا استنه که مثلا اگر تو عاشق بودی عاشق اهل بیت بودی تو کسته فول دزی اگر تو غم زور کسته تو کنترل نمیتونی وقتی که تو غم زور بشنی بعضی پنجابی یا اردو سپیکینگ علمایی که یا ذاکرینی که از تمام شما شدین که مگه اگر ما مثلا این غم رو بگم اگر شما اینجا سکته کنین ما کسته چیزا نمشم یا فر مثال اگر گو کسی اینجا از این غم بومره ما کس تو خود رو سجست نه بازو یک کلچر جور میشه یک ماحول جور منه تو یک ماحول جور میشه کلچر جور میشه مردم هم میگه که یار ما اگر ما واقعا خوش دارم یک تیستی خوش داشتوی اهل بیت است که ما از دقی بومرم یا که ما اینج سکته کنم یا که ما بز ناجور شنم با دزو صورت ما واقعا کستو مطلب برای تیست خو با دزو خاطر اوپن میشه برای سجستشن اوپن میشه ویلینگ میشه برای سجستشن که مطلب ما سکته کنم ما دق شنم ما چیزا کنم بس یا که ما دیونه شنم بس نمزو خاطر خود بس اینه که مثلا ما صرف معامله شیعه است شماش کردن مطلب ویدیو های که شما منی صوفیا که وش منن که مثلا امنا که میگه الله که یک دنه گودنش کست بال میشه یا خود خرمزنه یا که دی رمزی علام شاید وش کردن که د جان مولا ډول مولا رو د ټپ کدو کست ما دیگه تو مثلا از خاطر ازو که اونار تر گفتم شه که یار اگر مو کس که ذکر کدی ذکر پروردگار کدی تو د منی ازو قدر مجذوب میشی قدر جذب میشی که تو خود بیگانه میشی بازو دیگه البریزی که مطلب او دماغ اون تر میجین نه که مطلب خو نه مادر رو جذب میشم مادر رو جذب شدم او ما مجذوب شدم او ما کسته د اختیار از کنترل از خود برو بداشتم ما کسته دیگه او کسته بزمزوله دیونگی شروع کی او خو ما یعنی اکت از ما کسته اینوالنتری یعنی به اختیارت ما د اختیار از خود خو نیم ما واقعا کسته جذب شدم ما واقعا کسته مجذوب شدم اینجی کسته دیگه تو که اینا تماشی بیست اون چیز است و بیهیویر که اونا که در اونجا شومونه او مطلب چی گفت که ھپناٹایز شده لیکن بیست چیز است بیست اون سجستشن است و او قرار که اونا او تنی که مطلب مغز از نکست آلترد شده یا ذهن از نه آلترد شده یا کانشیس از نه آلترد شده یعنی چینج شده یعنی تبدیل شده نه او بالکل
در اختیار خواسته، بالکل اختیاری است. صرف اینی است که او در اون ایمیجین نه که یعنی چیزا در اون بری از اثر نه و او اثرات رو قبول منه. خب این البته ما شمار دو دنه از منی کلچر مثال دادم، وجه ازی که ما مطابقی دو دنه مثال رو وردم برای اینی که ما مطابق شمار انترتین کنم. نه مقصد از ما ای بود که تو که منی اردو عمل یگو سایکالوجیست انوالو نبود، یگو ھپناٹزم انوالو نبود، یگو آدم اکسپرت ماهر نبود. تو مثلا یک جای که است روزخانی است، محفل است، مطلب روز عاشورا است، محفل است دیگه، ماحول که جور شد بزو انسان د دماغ خو گرفت خو یار ما مطلب از غم اهل بیت ما درو دیونم شو بزو کس د خود زدو شروع نه د دیونگی شروع یا او د معاملې زی ذاکرای که مثلا کس زی صوفیایی که مثلا سنی است او د اونج کس اون یار درو ذکر خو پروردگار مشم د اون ذکر چرم شه خالص تمامش خالی خود شروع بنگا الله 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 و یک دفعه بالر اون گما که الله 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 گفتم ما دیگه نال مطلب کانشیس خوره یا ذهن از خود از دست دادم، ما نال منی جذب شدم، ما مجذوب شدم، ما مطلب حساب کنو که روح از ما در نیروانا رسیده یا در حساب کنو که در پروردگار رسیده. خلاصه دیگه انتر مطلب هرچی بود ذهن خارچه ایمیجین منه دیگه. امزو خاطرم ما کستن دیگه نارمل کانشیس ندارم، مطلب ما نارمل ذهنیت ندارم، بزوم گه تو ھپناٹزم منی اردو مثال کست صرف یک ماحول منی از ماحول کست تو ھپناٹزم. تو اینه دو قصه رو ما از خاطر ازی گفتم که مطلب ما اینجا یک گراوند جور کنم برای اصل موضوع که مقصدی از این ویدیو است. خب اصل موضوع نال چیز است، این در درد از مو چیز مخوره، در درد از مو این مخوره که اگر مو میخوایی یک انسانی که دزمو تعلق داره، او میتونه اولاد مو باشه، او میتونه استودنت مو باشه، او میتونه دوست مو باشه، او میتونه سیبلینگز مو یعنی خوار برار مو کسته باشه، او میتونه بیگم مو باشه، او میتونه شویش باشه، مثلا یک زن کسته و مطلب شوهرشی باشه، او میتونه یا فرمسال یگو کسی دیگه باشه، پیشنت باشه دیگه. مثلا اگو کس که مثلا کسته تو میخوایی یگو رویه زور کسته چینج کنیش تو خنال مثلا مو مانه از مو چیکار میشه ایکا بابا بعض اوقات از اولادتا شکایت نه مثلا میگه یاره ای بچه از مو که درو نوجوان میشه نکسته درو گبز مور گوش نمونه هرچ قصد که مو جیغ مزنی جیغشور مونی بلیش کسته هرچ قصد که مو سختی مونی دیگه او بچه ده جایزی که سختی چیزا کن ولتا میشه. باز معامله فیملی والا زناشویی والا اینی مطلب کسته زن شوهر والا موضوع است که فرمثال اگر تو میخوایی یگو رویه یک شرک خوش نداشتی تو ده جایزی که تو بیس کدو شروع کنی که بگی یار تو منی زبان انگلیزی بگه تو لوزر هستی، تو مثلا کسته کم ظرف هستی معلوم نیست مطلب شما خبر ترمینالوجیست گال ما کم پیشتر چر کی د بله سوشل میڈیا کی مور مام گمگو سورس نیوز کنی خاص طور پر ٹویٹر کسته ایلان مسک خانش خراب کرده دیگه ترم زیالا ویدیو کسته مایره نه که مثلا کسته یک خاتو یک مرد که درومنی کسته جنگ نه دیگه مام زیالا کی اونجی بله ایرپورت اونجی کم پیشتر کسته توم کدون کی یک خاتو انگیز کسته بله شوخ کستم زیالا جیغ مزد که تو لوزری که تو ازی بزمو گواه کسته دزین از ما کسته مادت ما فرش میگو دیگه تو خن مقصد دیگه بزمت کی چای که مثلا یک وابشه که اولاد که مطلب که میگن یار میره و یه موزیک است درو صحیح نیست میتونه بر زندگی زیر خراب کنه یا فر مثال سوشلی اکسپټیبل نیست بس دونج که است جیغ تو د زور کی د زور جیغ زدور و یه گور بدلی نمیتنی د زور زی کی تور نگاتیو گبا بگی یگو نامای بد بگی شیره یا دو دی تو د زور جیغ د زور دو د زور قار نمیتنی رویه دنه بچر بدلی کنی. یا فر مثال تو ما بخوایم رویه بیگم خو بدلی کنم مثال میدم معنی میگم که مطلب این جنرال دیگه مثلا کستا گو چیز تو بخوای گو رویهش خوشتونه تو بخوای جیغ دی جنگ کنی جیغ شور کنی یا مثلا اپوزیت مثلا بیگم شما کستا یا بیگم از ما یا فر مثال بیگم گو کس بخوای او کستا رویه شوی خور گو چیش خوش نه بکر رویهش جنگ کنی جیغ دی جیغ شور کنی دوکاری کنی چینج از والا چینج نمیشه. یا فر مثال تو بخوای رویه گو استودنت خور چینج کنی یا رویه یگو شخصی دیگه که مثلا دستو مربوط است یا اندوال خور دوست خور تو نمیتونی خالی جیغ دی جیغشور کنی که است د زوری جنگ و جیغشور و قار و یا مثلا نگاتیو نماشر بیلی تانه بدی
دزی طریقه تو نمیتونی چنج کنی. چرا که او انسان دیگه کسته چیزام شد دزید مای او دزید مای اونگه خود تو مری تر میگه مای تر میگم. فرمسال تو میگه یگو کس رو بگی یار تو چطور بگم فرمسال کسته جیغ نزن بازو تو که زو کدم دیگه ما کم جیغ زده تو که زو کدم جیغ زده اون دیگه جیغ ده. مثال بدم خالی کسته دیگه اینی رویه که انسان د زوری جیغ زدو سوری آواز بال کدو د سری تانه ددو د سری یگو نامی نگیتیو د زور تو بخیر رویه بدلی کنی چرک نارمالی میترنه مردمانه چرک قارش ما سوختشتم زیالمونه دیگه لیکن تو کو بس آل اینج ما گبی استوری ھپناٹزم خاطر دیدم که تو کو او زمان تو میتنی رویه را بدلی کنی مطابق که ھپناٹزم والا کسته که او انسان تو را استوام کٹک چیزیش است که او ترست کنه. ترست که منیش که ترست بود که مثلا بگه خب دیوم اوپن باشه د سجیشن است. یک آدم که د زید ما دو خو اوپن نه دی کلوز بشه. اگر اوپن بود اگر یک قضا اوپن بود مزید کلوز، اگر کلوز بود مزید تایتلی کلوز میشه. دیگر چه خاص که تو نگاتیو والا زور کنو دیگه محکم تر مضبوط میشه. کرتا دروازه واس کدوش سخت‌تر میشه. دیگه همزو خاطر اصل چیز که است تو اوپننس از او انسان است که مثلا که است او باید اوپن باشه د سجیشن است. و از تمام کده از یک قدم اهم گپ است که تو باید یک ماحول بگی که او ماحول او ریلکس باشه. او انسانی که تو میخوای سجست کنی او انسان بالکل از تمام اولین ترین شرطی که مطابق منی ھپناٹزم است تو اونا کستر مردمان ریلکس شما اگر منی یگو مووی توخ کده باشین یگو جای اگر توخ کده باشین شما میتونی حال خود دور اینترنت است شما بلی یوتیوب میتونی توخ کن هر جای شما ویدیوش توخ کن اولنا چیزی است که میگه ماحول جور نبریزو. امتر ما تو هم یار کسی روز عاشورا که گفتم یا صوفیا که گفتم تو خون یک ماحول جور شده اینجا تو است تمام اوتم تو میتونی یک سجشن رو بیاری که او کس ماحول جور کنه. بازم خاطر نه که میخوای ھپناٹزم کنه تو خونه کس صوفی ریلکس آرام ده میله و آدم رکست بلیز میله بس لایتار کس دیم نه فول لایتار دیم که مطلب ماحول ریلکس باشه خاموش باشه چیزا باشه بس د اونزو والا کسته از بعد کس یاگو منترا بگه یاگو چیز بگه خلاصه کس از خود مختلف تکنیک داره باید بگو انسان باید فول ریلکس باشه اوپن باشه. از بعد کسته بلی تو ترست کنه از بعد که تو کی پازیتیو سجیشن کی بیدی او پازیتیو سجیشن منی سب کانشس شی مورا مثلا کسته او کسته استیستی اور قبول کدو کسته شروع اونو تیم کسته اثری ای که مطلب تو گو مثبت سجیشن که بدی تو گو مثبت تجاویز که تو شر بدی بزو کسته مثبت تجاویز رو قبول منه اونو زمان کسته تو میتونی ذهن یک انسان یک رویه یک انسان را کسته تو تبدیل کنی. خب همونطور که ما دو مثال دادم گفتم حالا اینجا تو چطور میتونی تبدیل کنی تو کو ما یک مثال میدم شاید منی معاشره از مو کسته آکورد معلوم شنه لیکن چند که عملیه چند که تمامی مینگرنه تو او کسته چیزم شه شما شاید شنده نمگه تو بچه که یکی عرصی کده یا گبی کوابی خو قزگوش نمونه یک کسته گبی خاطوی خو کسته گوش منه خو شما گوتم سوچ کدین که مستن خاطوی زو چطور اثرانداز میشه خمی مطلب می گبار که معرفتم منی ھپناٹزم چطور اثرانداز میشه تو مثلا نو که ریزه بود گبی که ایکی خوره یا گب بابی خس خاطر چیز گوش میکرد چرکی ایکیشی اور کسته ریزه که بود هرچی قصد که ریزه ننیش اور کسته بغل میکرد سرش لخشو میکرد رویشی مچو میکرد و فول تو ریلکس ماحول نه دیگه او تیم که توش مچونی سرش لخشو منی د بغل منی تو ریلکس دیگه اولاد ریزه کس تو ریلکس میشه تو ترست نه و او اوپنه اون تیم که ایکیش گور سجیشنز که میده او سجیشن ها کسته دزو بچه اثر انداز میشه خالی بچه که کٹھا میشه چا که جوان میشه ولتا که جوان میشه بس ای که گوش دور میشه ای که باش دور میشه دیگه او ریلکسینگ ماحول نیه دیگه او ترنگی ریزگی و سرش لخشو نمونه دیگه او رویش مچو نمونه دیگه او د بغل خو نمیگره که ریلکس ماحول نیه جای ای کار جای اور کی ریپلیس نه اینچ کسته بیگم شه ریپلیس نه یا اپوزیتش کسته مثلا بیگم کسته شو جای بابیش کسته شوهرش کسته ریپلیس نه خو تو خونجی چرگا بیگم گوش نه افرام سالو چرگا بیشی گوش نه چرگو در یک ریلکسینگ ماحولی که مثلا تیم که نه پرایوت ماحول در خود
گفتم در زبان نظرگی اکورد معلوم شه که بار ما بگم شاید برای بعض مرتبه بد بلکه لیکن ما در تاثیر هپناٹزم میگم چرا تاثیر نه چرا گواه تاثیر نه چرا که مثلا اونا که یک جایی است شاید او سرش لخشوم مونه در یک پرایوت ماحول که او ترست نه او ریلکس است در او تیم که است سجیشن خو مگه او تیم که سجیشن میده دماغش بدلی میشه و این بسیار پرکتیکل گوه دبامنه ریلیشنشیپ که مثلا تو میخوای گو رویر بدلی کنی گو چیز بدلی کنی در جایزی که تو بشنی جیغ دی نگاتیو نما بگی یا فر مثال تو قد ازو جنگ کنی فساد کنی خود تو مفهمی که یارم ایر ترکمامون تو رویه بدلی نمیشه رویه اینطور که تیم که ریلکس تیم که پرایوت ماحول چست تیم که ریلکس است تیم که ترست میشه تیم که اوپن است اونی تیم تو سجیشن خوبی خود تمام مقصدم زی ویدیویی که میگم تو خود او تیم که مثلا زن شوی است اونو تیم که است اونا میتونه دیگه خور پازیتیو چیزا بیره اون تیم که است تو میتونی سجیشن اون تیم تو میتونی چینج چیزا کنی و در قراری و اگر اولاد است تو باید که است اون موضوع چیزش باشه یا فر مثال اگر ټیچرز هستن فر مثال میخوایم برای رویه استودنت کنه خود تو نمیتونی منی کلاس بالشنی دنده دی مشت دی لغت دی جیغ دی جخشور کنی تو باید کس بایری دمنی آفیس کس نباشه ریلکس ماحول باشه آرام باشه فر مثال گلاس جوس یا فر مثال گو کپی آو یا کپی چای یا کپی چیزه که مطلب یک انسان یک ریلکس باشه بله تو ترست کنه او اوپن شنه از او بعد تور کسته سجیشن که بدی او کسته کافی بریش کسته چینج بریش چینجز میشه یا هم مثلا کسته دوستم دیگه او تیم مثلا سسپتیبل است مطلب هر انسان باشه که تو یک ماحول باید بریزی جور کنی که منیز ماحول و انسان ریلکس باشه تنس نباشه اگر یک استودنت باشه دینوان مثال و اگر منی آفیس کو درش او تنس باشه ورختاش نه که درو مر میخوای درو چیز بوگه مثلا ما کسی تو که سجیشن کنو سجیشن تاثیر نمونه که اگر او خبر بشار ما منی آفیس که مادام ما گو پنیشمنت نیه گو چیزا نیه دیگه اون کس او ریلکس باشه او ترست کنه اوپننس باشه دیگه نه هر کس مطلب د طریقې کار اونو ته که مو سجیست کنی او کس تو میتونی رویه دیگه استودنت چینج کنی رویه که اولادی ریزر چینج کنی یا نوجوان خاص طور پر نوجوانار چرا که ریزه کستنه گفتم تر که ای کوابیش اونار بغل نه مچو نه کلوزه قد ای کوابیخ کلوزه نوجوان که میشه نه کم از ای کوابیخ فاصله میشه فیزیکل هم دیستنس میشه محبتام کس دیستنس کسته اول ما اونو تیم اولادای ریزه سسپتیبل چرا که اونا دونا کی کلوز میشه د دوستاخ که د بیروسته دیگه مزو خاطر تو برای که تو سجیشن بدی تو باید کلوز ماحول باشه ماحول ترست باشه ماحول اوپننس باشه و اونا ریلکس باشه باز تو میتونی این هر کس چینج کنی خب در نظر از ما کس کافیه ما شاید گپ خور کس رسنده باشم هم پیغام این میسته که مطلب دو مقصد داشتی ویدیو کسته یک خو ھپناٹزم را بگم که گو میستریس چیز نیه یا گو یونیک استیت مایند نیه که مردم از سوچ نه که یار خو امیتر که مثلا بیداری و خواب دو مختلف استیت مایند است مثلا کسته چیزا کسته یک نو استیت مایند نه نو استیت مایند نیست بلکه صرف چیز است که یک انسان اوپن میشه یک انسان کسته اکسپتینگ میشه یک نو د سجیشنز کو سجیشن میتونه پازیتیو باشه میتونه نگاتیو باشه دیگه نگاتیو بود خونم ذهن چه خراب کنه پازیتیو بود مثبت نموترش خبر استن که میگه دوستی بد مثلا یک انسان د کمپانی دوستای بد که مورو خراب میشه خوب بچای د کمپانی بد بچا که مورو خراب میشه چرا که اونا ریلکس هستن د ریلکس قدرندواله د ریلکس ماحوله مورن بله یک دیگه خو ترست نن بس اوپن هستن بس دوزو دارن که نگاتیو سجیشن داد بس اکسپت ندی بس امروز خاطر خود د کمپانی بد که تو رفتی بس امروز خاطر تو خراب میشه خب به هر حال دوستا که است ما یک چند خو یه اول کاسیت که مطلب دیمیستیفای کن ھپناٹزم رو دویمش بگم که پرکتیکال اکسپکتیشنز کسته چیز است امیدوارم دوستا که تایم شما ضایع نشده باشه واضحی کسته شما یا گوچ زیاد گرفته باشین بعضا مطلب شما اگر دوباره ھپناٹزم خالین که ما گو اکسپکت اسپیش از ما صحیح گفته بیان نتونسته باشم یا صحیح اکسپلین نداشته باشم یا گوی سیش شما که نه تو غلط گفته ما کسته که اینی سیش باید تو کریکت کنی یا شما سوال داشته باشین سجیشن داشته باشین یا بهتر ایدیا داشته باشین دزما بیرسن ما کسته خوشحالم شما جان تشکر